امروز هم علت و دلیل اصلی مخالفت با جمهوری اسلامی این است، این جمهوری اسلامی در خط اسلام. اگر چنانچه جمعی بودند که علی رغم شعار مردم، علی رغم ایمان مردم، علی رغم حرکت اصلی مردم، جمعی در رأس کار بودند که این رو بر میگردوندن به طرف کم ایمانی یا بی ایمانی و به طرف رقیق کردن ایمان مردم یا رقیق کردن مایه های حکم الهی در این جمهوری، یقینا دشمنها اینقدر باشون مخالفت نمی‌کردن. اگر اون لیبرال ها و ملیگراهایی که به اسلام اعتقادی نداشتن سر کار بودن و این جامعه رو به طرف کم ایمانی یا بی ایمانی سوق می‌دادن، مطمئن باشید نه محاصره اقتصادی نه اون عرض کنم که معارضه های شدید وجود نمی‌داشت. اگر به جای امام در رأس این جامعه کسی می بود که اعتقادی به اسلام نداشت یا اعتقادی به اسلام هم اگر داشت معتقد به این نبود که این مردم حالا باید با حکم اسلامی زندگی بکنن، مطمئن باشید که این همه دردسر برای این انقلاب و برای این جمهوری به وجود نمیاد. ملاک ایمان.